خب سلام. امروز میخوایم یه منظره آبشار داخل جنگل رو از جنگل‌های استان گلستان هست. اسم آبشارم حالا اگر یادم بیاد براتون میگم. میخوایم این منظره آبشار رو بکشیم با هم دیگه و وسیله با تکنیک آبرنگ اینو کار بکنیم. حالا من سعی میکنم که در طول کار توضیحاتی رو که فکر میکنم لازمه رو بگم براتون و اینکه بتونه کمکتون بکنه. جایی هم که احساس میکنم ممکنه که توضیحات لازم نباشه و کار یه خورده کند پیش بره، دور فیلم رو سری میکنیم، با موزیک میریم جلو و سری میکنیم که شما بهتر متوجه بشین که یعنی خیلی حوصلتون سر نره. خب این کار همونطور که میبینین تقریبا 1/3 پایینی کار، یعنی اگر ما 3 قسمت بکنیم کاد رو، 1/3 پایینی قسمت آب و این سنگا هست، 2/3 بالا رو این آبشار و درختای اطرافش پوشونده. چیزی که خیلی مهمه، ما باید سعی بکنیم که از تکرار و ایجاد فرم‌های هندسی که خیلی میتونه آزاردهنده باشه، مثلا این فرمی که اینجا هست، این گردی که اینجا هست، یا این مثلا فرمی که اینجا هست، اینا رو بشکنیم، یعنی یه فرم دیگه بهش بدیم، یه تغییراتی بهش بدیم که کار رو زیباتر بکنه تو طراحی اولیه. خب پس ما ابتدا 1/3 قسمت پایین کار که تقریبا اینجا میشه، بله، رو اینجا رو میگذاریم برای کار رو به 3 قسمت تقسیم بکنیم. تقریبا این قسمت میشه برای فضایی که نیاز داریم برای آب و اون قسمت بالا هم برای آبشار. خب آبشار ما تقریبا از اینجاها شروع میشه، یعنی 1/3 بالا، یه ذره بیشتر، و تقریبا اینجا. خب ما یک همچین فرمی رو برای آبشار داریم. سعی میکنیم همونطور که اول توضیح دادم از فرمای تکراری تا اونجا که میشه، تکرار فرمای هندستی اجتناب کنیم. خب یه بریدگی چمن اینجا هست و یه قسمت هم آب از اینجا میاد و ملحق میشه به این تپه‌ای که منظورم بود که فرمشو بشکنیم، یه همچین چیزی، اون گردی رو میشکنیمش و اینجا یه سری سعی میکنیم شبیه خطوطی که ایجاد میکنیم شبیه نقشه جغرافیا و دیدین نقشه های جغرافی کشورها خیلی نظم خاصی نداره، سعی میکنیم یه همچون فرمی باشه خطوطمون. یه سنگی که اینجا هست، صخره‌ای که روش آب ریخته جریان داره، این تیرگی این زیر و تیرگی این زیر،
اینا و این قسمت روشن آب. اینجا هم چند تا تخت سنگ هست که باز سعی میکنیم توی فرمای اینا هم طوری طراحی بکنیم که سنگا با هم دیگه فرق داشته باشن، یه اندازه نباشن. کوچیک بزرگ باشن، جهتاشون، فرماشون با هم دیگه فرق بکنن. میتونیم برای تنوع سنگای بیشتری هم اضافه بکنیم. خب این تقریبا میشه گفت طراحی اولیه ما تمومه و میتونیم بریم سراغ قسمت رنگ‌آمیزی. اولین کاری که میکنیم یه مقدار رنگا رو من آب اسپری میکنم که به خود رنگ ها مرطوب بشه. من معمولا از قسمت بالای کار شروع میکنم با رنگ های فرم خیلی آبکی یا چایگونه، مثل چایی، رنگ های خیلی آبکی. یک آبی خیلی خیلی رقیق. ما اینجا توی کار خیلی آسمون خیلی کم داریم، یعنی خیلی کم آسمون دیده میشه، برای همین قسمتی که همینجا آسمون داریم، این خط آب رو حفظ میکنیم و بعد با یک سبز خیلی کم رنگ، من خیلی اسم رنگا رو حقیقتش اینه که سعی میکنم روش تأکید نکنم، برای اینکه خیلی چیزی که مهمتر از خود رنگ و اسم رنگ هست اون تونالیته، ولیو، تیر روشنی و خدمت شما که اون ارزش تیر روشنی رنگ هست، یعنی اون میزان کنتراستی که اون رنگ داره خیلی اهمیت بیشتری داره تا اینکه حالا دقیقاً این رنگ چه رنگی هست، اسمش چیه. شما یه سبز کمرنگ برای قسمت‌های روشن کار میتونید استفاده بکنید به این شکل. و از رنگ‌های روشن‌تر معمولا شروع می‌کنیم و آبکی تا برسیم به آروم آروم رنگ‌های تیره‌تر که این تیرگی رو گاهن میتونیم با مثلا یه آبی به وجود بیاریم مثل اینجاها، یا اینکه میتونیم با یک سبز تیره‌تر که من همیشه ترجیح میدم قاطی رنگ سبزم، به قول یکی از اساتید خیلی خیلی خوب و قدیمیم که همیشه این توصیه رو به من میکرد، سعی میکنم همیشه یه مقدار قهوه‌ای هم قاطی رنگام بکنم، رنگ سبزم به خصوص، چون که ما توی طبیعت واقعا خب میدونین که رنگ سبز دستمال بردارم، رنگ
سبز خالص خب توی طبیعت به اون معنی نداریم. همیشه یه ترکیبی هست از قهوه‌ای، گاهن آبی، نارنجی که با سبز معمولا ترکیب میشه. میتونیم با یک همچین پرتاب یا چکوندن رنگ روی سطح کار ایجاد بافت بکنیم، یا حتی آب به این شکل ایجاد بافت بکنیم که کار از اون حالت یک نواختی بیرون بیاد. دوباره رنگ سبز روشن برای این قسمت ها، یه مقدار زرد هم میتونیم بهش اضافه بکنیم برای این قسمت هایی که روشن‌تر هست. و یه مقدار سبز و قهوه‌ای تیرگی های زیرش، و بازم رنگ تیره تر برای این قسمت زیر. بازم اون فضای سبز، یعنی بین دو تا قسمتی که آبشار حرکت میکنه از این ور اون ور، این فضای سبز اینجا رو و یه مقدار این شتک های آب، قسمت هایی که حالا اطراف این آبشار با این فضای سبز برخورد کرده رو همین جاها سعی میکنیم یه فرمایی بهش بدیم.
خب تقریبا قسمت بالا میشه گفت از آب در اومده نسبتا. خب برای قسمت پایین و اون فضای آبی که زیر این آبشار قرار داره، از همین رنگ سبز روشن که تعداد استفاده کردیم با همون کار شروع میکنیم. یه قسمت هایی رو، این قسمتی که آب جریان داره و پاشیده و انعکاس اصلی آب هست رو سفید رها میکنیم و مابقی رو از همون سبز کمرنگ به این شکل و میایم آروم آروم ترکیبش میکنیم با یه مقدار رنگ اوکر. فضای سنگا رو خالی میذاریم، اطراف سنگا رو سعی میکنیم اونا رو خالی بذاریم که بعدا بتونیم اون فرم های خشن سنگا رو ایجاد کنیم. این قسمت های پایین رو که از همین قهوه‌ای اوک اینجا نگاه بکنیم هست، یه مقدار هم فضا گرمتر میشه، اینجا گرمتر شده و اینکه یه جاهایی رو ما سفید نگه میداریم، یه تیکه هایی رو، برای اینکه بعدا بتونیم اون انعکاس و هایلایت هایی که روی سنگا هست رو اونا رو بتونیم بعدا کار بکنیم. این فضای تیره تری که در اطراف ما ایجاد میکنیم باعث میشه که اون نور وسط برکه اون خودش رو بهتر تو کار نشون بده، انعکاس ها بهتر دیده بشه. اینجا هم یه مقدار باز برای تنوع و ایجاد بافت همون کار رو، یعنی یه مقدار
پاشیدن رنگ رو اینجا هم انجام میدیم. خب این قسمت پایین هم نسبتاً یه مقدار اینجا رو من سعی میکنم رنگ رو با گذاشتن قلموی خیس رنگ رو یه مقدار بردارم. برای اینکه احساس میکنم یه مقدار اینجا اگر روشن‌تر بشه نتیجه کار بهتره. خیلی کلیت طهرنگ ما به این شکل اینجا تقریبا تمومه و صبر میکنیم کار خشک بشه. ادامه کار رو لایه بعدی رنگ کار رو که کنتراست های وسط ما یا نید ولیو های ما هست رو اجرا بکنیم. بهتره که اگر عجله ندارین بذارین کار خودش خشک بشه، خیلی بهتر از سشواره، چون سشوار یه مقدار گاهم ممکنه رنگدانه ها رو بسوزونه یا تو هم دیگه ترکیباتی رو ناخواسته به وجود بیاره که ما دوست نداریم. اما اگر بذارین کار خودش آهسته خشک بشه خب به طب خیلی بهتره. منم این کارو میکنم تا مرحله بعد. الان دیگه کار کاملا خشک شده و میبینید دیگه مقوا اون باد کردگی هاش خوابیده و مرحله اول میبینید که چقدر رنگ افت میکنه بعد از اینکه کار خشک میشه. یعنی اون قسمت هایی که آدم فکر میکنه که چقدر تیره بوده اون قدم تیره نبوده و بعد از اینکه کار خشک میشه یکی دو لول کار روشن‌تر میشه توی آب رنگ. خب مرحله بعد میریم قسمت های دوباره از همون قسمت بالا من شروع میکنم و با یه قلموی یه مقدار باریکتر یه مقدار دوباره آب و که رنگ رو مرطوب میکنم. با یه قلموی خود باریکتر شروع میکنیم. حالا یه خود با دقت و جزئیات بیشتر به صورت رندوم برگ ها رو، این فضاهای درخت ها رو در بیاریم با یه رنگ سبز یه مقدار تیره تر یک رنگ یه خود تیره تر و یک کم آبی. بله خب شروع میکنیم فضاهای بین خدمت شما که تیرگی های بین شاخه ها رو به این شکل یه مقدار با حوصله و دقت از روی عکس اینا رو در میاریم به این شکل. اینا هم خیلی مهمه که سعی کنیم فرم هایی باشه که اون فرم ها یک دست و یک نواخت و شکل های تکراری نداشته باشه. تا اونجایی که میتونیم سعی میکنیم که پرهیز بکنیم از فرم های تکراری به این شکل. بله من
اینجا فکر میکنم که یه مقدار رو حالا شما به این شکل ببینید و بقیهش رو یه مقدار ویدیو رو با سرعت بیشتری پخش کنم که نتیجه کار رو ببینید، خیلی هم حوصلتون سر نره. نکته ای که خیلی مهمه اینه که اینجا ما میتونیم هر از گاهی چشمامون رو تنگ بکنیم و فضای یعنی با تنگ کردن چشمامون میتونیم اون فرم‌های واقعی رو تا حدود بهتری ببینیم، تکرارها رو ببینیم، ایرادای کار رو ببینیم، تیر روشنی ها رو ببینیم و بهتر بتونیم تشخیص بدیم که چه قسمت‌هایی رو باید کار بکنیم با تنگ کردن چشم ها. یه رنگ تیره تر هم میتونیم کنارمون داشته باشیم و با یه دونه قلموی دیگه برای ایجاد تنوع خدمت شما که با یه قلموی دیگه گاهن به وسیله اون رنگ تیره تر به این شکل بعضی جاها تیرگی های بیشتری رو ایجاد بکنیم، هم تنوع ایجاد میشه، همین که آره دیگه کار یک نواخت نمیشه. البته این کار رو همون زمانی که اون قسمت هایی که داریم انجام میدیم خشک نشده باید، تا اونا خشک نشده باید انجام بدیم. فضای منفی کار رو دقت بکنیم، اون قسمت های زیر کار فضاهای منفی کار هست. ببینید اینجا من بیارم نزدیک، باز شما نگاه کنید، ببینید این قسمت، این برگای کوچیکی که ما اینجا میبینیم از دل تیرگی زده بیرون، فضاهای که ما از قبل ایجاد کردیم فضای منفیه. اینا رو باید بهشون دقت بکنیم که نحوه ایجاد کردنشون به این شکل که ما با ایجاد کردن تیرگی ها میتونیم اونا رو داشته باشیم.
خب این قسمت هایی که روی آب رو میتونیم با یک آبی نسبتاً روشن این جهت سرازیر شدن آب رو به این شکل اینایی که به این از این سمت اومده و مسیر آب رو خیلی سعی میکنیم اینا رو زیاد نباشه که خیلی کارو تحت تاثیر قرار بده. با یه قلم نسبتاً باریکتر میتونیم این شاخه ها رو یه مقدار برای تنوع بخشیدن به کار این لابلا یه مقدار شاخه برگ نه مثل شاخه میتونیم کار بکنیم که کار رو بشکنه، مثل این شاخه‌ای که اومده روی این آبشار و بهتره که اینا گاهن قطع و وصل بشن و بعضیا کمرنگتر دورتر دیده بشه، بعضیا مثل این پررنگتر و نزدیکتر. این تنوع توی کار خیلی مهمه. این تیر روشنی، این کنتراست باعث میشه که کار ما عمق پیدا بکنه. گاهن میتونیم از یه زرنگ متفاوت مثل یه همچین قرمزی و پاشیدن اون روی کار یک تنوع و جذابیتی رو به کار ببخشیم. رنگی که مقدار متفاوت باشه. اما برای قسمت این پایین کار و این فضای آبی که اینجا هست، میتونیم با یک مقدار رنگ سبز و آبی، یه رنگ سبزابی نسبتاً شفاف
بیایم و این سطح آب رو بهتر نشون بدیم. که باز تاکید ما روی اینه که اطراف کار کماکان تیرگی خودش رو حفظ بکنه و اون تمرکز روشنی روی وسط کار باشه. و قسمت های پایین کار رو با یک قهوه‌ای روشن‌تر به این شکل می‌پوشونیم. این خطوط وقتی که دور میشن باید فاصلشون نسبت به هم کمتر بشه و هرچی نزدیکتر میشن بیشتر، که باز ما اون عمق و پرسپکتیو رو توی کار داشته باشیم. باز چشمامون رو تنگ میکنیم، کار رو میبینیم و سعی میکنیم که اون تیر روشنی ها و اتفاقای ولیوها، تیر روشنی ها، اینا رو بهتر با چشم تنگ میتونیم ببینیم، ایرادای کار رو متوجه بشیم. و بازم یه مقدار رنگ میپاشیم، کمک میکنه به ایجاد کنتراست آب. خب میریم سراغ سنگای پایین. سنگا رو سعی میکنیم اومدیم جلوتر، همینطور که از رنگ‌های سرده، و سعی میکنیم یه نزدیک کار از رنگ‌های یه مقدار گرمتر استفاده بکنیم. خود همین سردی و گرمی باعث میشه که کار ما عمق پیدا بکنه و پرسپکتیو پیدا بکنه. من سعی میکنم این سنگای جلو رو با یه مقدار رنگای گرمتر، مثلا یه قهوه‌ای و یکم زرد، یه قهوه‌ای نسبتاً روشن، یه همچین چیزی، قسمت‌های
بالاشون رو با یه رنگ گرمتر پوشش بدم. به این شکل یه جای سفید رو رها میکنیم. اینا کمک میکنه که کار جذابتر بشه. و با یه رنگ تیره تر، یه قهوه‌ای تیره تر مثل این، بله، قسمت های پایینی سنگ، اون جایی که توی سایه قرار میگیره رو با این قهوه تیره کار کنم. میتونیم برای تنوع تغییر بدیم بعضی از رنگا رو. یه مقدار مثلا اینجا من آبی اضافه کردم.
خب در آخر با یک سری تیرگی های قوی‌تر میتونیم نقاط تأکید کار و یک سری به قول معروف بزک های کار رو در انتها اضافه بکنیم. و در نهایت یک سری هایلایت هایی که با رنگ سفید برای اینکه با آب تمیز و رنگی که مستقیم از روی خود تویوب برمیداریم اینجا به این شکل و یه کمی با آب مخلوطش میکنیم. یه قسمت هایی رو بعضی جاها که انعکاس نور بیشتری نیاز داریم رو به این شکل نشون میدیم.
دارم این باز شتک های آب رو این پایین و این اطراف اضافه میکنیم. اینجا لازمه که تشکر بکنم از اساتید خوبی که ازشون تونستم خیلی چیزا یاد بگیرم. استاد فقید مسعود دشتبان عزیز که خیلی به من آموخت. استاد عزیزم آقای کاوه هاشمی مطلق و همچنین استاد شاهین آروین که خیلی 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 به من یاد دادن و کمک کردن که خیلی چیزهایی رو که در دنیای آبرنگ تجربه نکرده بودم تجربه بکنم. امیدوارم که شما هم از دیدن این کار لذت برده باشین و کار رو پسندیده باشین. اسم این رودخونه رو اگر یادم اومد توی کپشن حتما می‌نویسم. این آبشار زیبا در استان گلستان. ممنونم. فعلا.